انسان از زمین چقدر میتونه دور بشه؟ سوالی که شاید فکر خیلیا رو درگیر کرده باشه. تا به امروز 3 آمریکایی به نامهای جیمز لاول، فرد هاینز و جان سویگرد به دورترین فاصله از زمین پرواز کردند. اونها طی مأموریت آپولو 13 تونستن تا پشت ماه و فاصله 400,171 کیلومتری از زمین پرواز کنند. نور این فاصله رو در 1.335 ثانیه طی میکنه. انسان ها همیشه این رویا رو داشتن که به منظومه های ستاره‌ای دیگه پرواز کنن و یا حداقل اکثر جاهای منظومه شمسی رو بتونن کاوش کنن، اما این رویا برای عملی شدن چالش های جدی داره. از اونور هم پیشرفت های بشر جوری بوده که هر روز به توانایی رسیدن به فواصل دورتر نزدیک و نزدیکتر شده. راستی تا یادم نرفته ازتون میخوام وارد کانال بشید، ویدیوهای دیگه‌ای هم که براتون ساختیم ببینید. اگه خوشتون اومد نایت سول رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم به صدا در بیارید تا برنامه‌های جذاب آینده رو از دست ندید. اینکه بتونیم به سیاره دیگه سفر کنیم کاملا محتمله، ولی سفر به یه ستاره دیگه لقمه گلوگیریه و با تکنولوژی فعلی حتی فکر رفتن به نزدیکترین ستاره به زمین رو هم نمیتونیم کنیم. سفر به انتهای کیهان رو فقط توی داستانهای علمی تخیلی میشه دید. اگه بخوایم به هر جایی در منظومه شمسی سرک بکشیم تکنولوژی‌های متعددی برای اون در دسترس داریم. امروز راکت‌های قدرتمندی داریم که فضانوردان ازشون استفاده میکنن و سفینه‌های انتقال انسان به ماه و برگردوندن اون هم به خوبی طراحی شدن. ولی نگرانی‌های زیادی درباره این مورد هست که باید تکلیفشون مشخص بشه. به عنوان مثال هر چقدر از زمین دورتر بشیم تشعشعات کیهانی هم بیشتر میشن. باید بدونید که میدان مغناطیسی قدرتمند زمین ما رو از اثرات زیانبار این تشعشعات محافظت میکنه و واسه سفر به اعماق کیهان باید راه حلی برای این مشکل پیدا بشه. محققین در حال حاضر راه حل جالبی رو برای این موضوع در حال آزمایش دارند. نوعی قارچ در چرنوبیل تونسته بود از اثرات پرتوهای رادیواکتیو جون سالم به در ببره و شاید بشه در آینده از اون واسه محافظت از خودمون در سفرهای فضایی استفاده کنیم. برای سفر انسان به ستاره دیگه بهتر از یه مثال استفاده کنیم. ستاره پروکسیما رو به عنوان نزدیکترین ستاره به خورشید و زمین در نظر بگیرید. اگه با سرعت نور حرکت کنید میتونید در عرض 4 سال به پروکسیما برسید، ولی اگه سرعت سریعترین کاوشگر ناسا رو در نظر بگیرید برای این کار باید 8400 سال وقت صرف کنید که قطعاً برای عمر یک انسان نشدنی این موضوع. برنامه‌هایی وجود دارن که طی اون دانشمندا قصد دارن یک کاوشگر رباتی رو به پروکسیما بفرستن. کاوشگرهای مینیاتوری میتونن طی چند دهه به پروکسیما برسن، ولی کاوشگرهای بزرگتری که با سوخت هسته‌ای کار میکنن طی چند قرن میتونن به اونجا برسن. این کاوشگرها هیجان انگیز به نظر میان، ولی توانایی حمل انسان رو ندارن و اگه میتونستن انسان با خودشون به فضا ببرن طول سفر اونها به پروکسیما بیشتر از طول عمر انسان میشد. یکی از راه حل ها اینه که یک نسل از انسان ها به این سفر فضایی فرستاده بشن و نوادگان اونها به مقصد نهایی برسن که البته چرا باید اصلا کسی وجود داشته باشه که این سفر رو قبول کنه. حالا شاید با خودتون بگید آیا میشه سرعت سفرهای فضایی رو افزایش داد؟ از نظر تئوری میشه سرعت سفرهای فضایی رو با راکت‌های نسبیتی افزایش داد. این راکت ها به تعداد متعددی انسان اجازه میدن تا به فواصل خیلی دوردست سفر کنن.
حالا بیایید نحوه کارکرد این راکت رو بررسی کنیم. باید راکتی داشته باشید که با شتاب 9.81 متر بر مجذور ثانیه حرکت کنه. از اونجا که این شتاب برابر با شتاب جاذبه زمینه، چنین شتابی باعث میشه کاوشگر به سرعت نسبیتی برسه و در اونجا پدیده جالبی رخ بده: انبساط زمانی. اگه بتونیم به سرعت نور نزدیک بشیم، گذشت زمان روی کاوشگر کند میشه. به این ترتیب سفر به پروکسیما حدود 4.3 سال طول میکشه، در صورتی که سرنشینان راکت نسبیتی اونو حدود 3.6 سال حس کردن. با این راکت سفر به ستاره وگا با فاصله 27 سال نوری از زمین توسط سرنشینان راکت حدود 6.6 سال حس میشه. هر چقدر سرعت حرکت به سرعت نور نزدیکتر بشه، زمان هم کندتر میگذره. اما سفر به لبه کیهان، اگه تجهیزاتی که گفتیم در دسترس باشن، سفر به مرکز کهکشان راه شیری 20 سال طول میکشه و سفر به کهکشان آندرومدا به عنوان نزدیکترین کهکشان به کهکشان ما تنها 28 سال. یه چیز بگم شاید مختون سوت بکشه. برای کسانی که روی زمین هستن، این سفر آخری حدود 2 میلیون سال طول کشیده. با همه اینها آیا محدودیتی برای دور شدن انسان از زمین وجود داره؟ باید گفت بله. کیهان در حال انبساط هست و انبساط هر روز پرشتابتر میشه و فضای بین کهکشان‌ها هم عریض‌تر. کهکشان‌هایی وجود دارن که ما هیچ وقت به اونجا نمیرسیم، چون برای انجام این کار باید به سرعتی فراتر از سرعت نور دست پیدا کنیم تا بر شتاب انبساط کیهان غلبه کنیم. این مرز رو افق کیهانی هم میگن. با همه تجهیزاتی که بشر داره، چرا سفر به افق کیهان غیر ممکنه؟ پاسخ به سوخت راکت مورد استفاده ارتباط داره. برای حفظ شتاب راکت در این سرعت‌های غیر قابل تصور نیاز به حجم سوخت خیلی بالایی هست. حتی اگه به این تکنولوژی و سوخت لازم دست پیدا کنیم، باید برای این سفر به اندازه یک سیاره با خودتون سوخت حمل کنیم. نظر شما چیه دوستان؟ فکر میکنید بشر چه زمانی میتونه پاش رو از محدوده زمین و ماه فراتر بذاره و به دور دست ها سفر کنه؟ نظراتتون رو تو قسمت کامنت برام بنویسید. اگه به نجوم و فضا علاقه‌مندید، نایت سول رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم به صدا در بیارید. از بقیه ویدیوهای کانال ما هم غافل نشید. تا یه برنامه دیگه، روز و شب خوبی داشته باشید.